چت شده دختر؟ برو عقب برو. عقب نمیرم. تو وقتی منو نبخشین من ولتون نمیکنم. باشه اول ولم کن. نمیدونم چرا گول حرفاشو خوردم. ساکت باش دختر. اگه یکی بشنوه من چه جوابی بدم؟ بگم چرا گریه میکنی؟ رامی داره از مامانش عذرخواهی میکنه. این کجاش عجیبه؟ مامان منو ببخش، من نمیدونم چطوری گول حرفاشو خوردم. بس کن. بس گریه نکن. تو همین که اشتباهتو درک کردی برای من کافیه. همه مادرها برای بچه هاشون بهترینا رو انتخاب میکنن. تو اصلا کامبیزو دیدی؟ با اون پسره الدنگ ولگرد قابل مقایسه نیست. کار اون فقط گول زدن دخترای خانواده‌های پول داره. بیا اینجا بشین. بسه دیگه گریه نکن.